یک هتل تاریخی واقع در استیس پارک کلرادو، یکی از شناخته شده ترین و ترسناک ترین هتل های دنیا. این هتل با دکوراسیون و معماری خاص خود نه تنها مقصدی برای گردشگران و علاقه‌مندان به تاریخ است، بلکه به دلیل وقایع مرموز و شبح‌ها و ارواحی که به آن نسبت داده می شود، شهرت جهانی پیدا کرده است. اما چیزی که آن را به یک مکان ویژه و هیجان انگیز تبدیل کرده، تأثیر عمیقی است که بر ادبیات ترسناک گذاشته است. سلام همراهان گرامی. هتل استنلی در سال 1909 توسط فلیکس استنلی و همسرش فلورانس ساخته شد. در ابتدا هدف از ساخت این هتل ایجاد یک اقامتگاه تفریحی برای افراد ثروتمند بود که از هوای تازه کوههای راکی لذت ببرند. استنلی که خود به بیماری سل مبتلا بود، این هتل را به عنوان یک مرکز درمانی برای کسانی که به این بیماری مبتلا بودند در نظر گرفت. بنابراین در ابتدا بسیاری از افراد مبتلا به سل از سراسر ایالات متحده به این هتل می آمدند تا در هوای تمیز و خشک کوه‌ها نفس بکشند. یکی از نکات جالب این هتل این است که به طور خاص برای استفاده در تابستان طراحی شده بود، با سیستم گرمایشی ویژه‌ای که در آن زمان انقلابی بود. هتل استنلی در ابتدا به وسیله یک سیستم ابتدایی الکترونیکی مجهز شد که موجب تعجب و شگفتی بسیاری از بازدید کنندگان شد. در واقع هتل اولین ساختمان در این منطقه بود که برق داشت. به دنبال تاریخچه خاص و پر از تغییرات هتل استنلی، این مکان به طور تدریجی تبدیل به یکی از ترسناکترین مکانهای دنیا شد. روح‌ها، پدیده‌های ماورایی و گزارش‌هایی از اتفاقات غیرعادی در این هتل به شدت در میان مسافران و کارکنان مشهور شده است. یکی از مشهورترین و شناخته شده ترین ارواح هتل روح فلورانس استنلی است. گفته می شود که این زن پس از مرگش هنوز در هتل باقی مانده و بسیاری از کارکنان و مهمانان هتل گزارش داده اند که صدای قدمهایش را در راهروهای هتل می شنوند. گاهی اوقات حتی درب‌های اتاق‌ها بدون دلیل خاصی باز و بسته می شوند. برخی از مهمانان نیز ادعا کردند که در برخی مواقع احساس کردند که دست‌های سردی بر روی شانه‌هایشان قرار می‌گیرد. یکی از داستان‌های معروف مربوط به اتاق 217 است. در گذشته در این اتاق یک اتفاق بسیار مرموز و وحشتناک رخ داد. گفته می شود که یکی از مهمانان زن به دلیل یک حادثه در این اتاق کشته شده و از آن زمان این اتاق به یکی از ترسناکترین مکانها در هتل تبدیل شد. بسیاری از افراد گزارش داده اند که در این اتاق صداهای عجیبی شنیده اند و یا وسایل به طور ناگهانی جابجا می شوند. کارکنان هتل نیز شاهد پدیده‌های عجیب بودند. برخی از آنها گزارش دادند که در شبها وقتی همه در حال استراحت هستند، چراغ‌ها به طور مرموزی روشن می‌شوند یا صدای ناله‌های ملایمی از راهروهای خالی به گوش می‌رسد. برخی از مهمانان گزارش دادند که وقتی وارد برخی از اتاقها می شوند احساس می کنند
که حضور موجودات غیر قابل دیدنی را حس می کنند. در سال 1974 استون کینگ به همراه همسرش وارد هتل استنلی شد. آنها در اتاق 217 که حالا یکی از معروفترین اتاقها به حساب می آید اقامت کردند. این اقامت برای کینگ و همسرش یک شب خاطره انگیز و در عین حال ترسناک بود. فضای دلهره آور هتل، سکوت عجیب آن شب و احساس غریبی که بر فضای هتل حاکم بود، تأثیر زیادی بر ذهن کینگ گذاشت. او در محاسبه‌ای گفته است که در آن شب در حالی که همسرش به خواب رفته بود، به شدت تحت تأثیر احساس ترس و تنهایی در هتل قرار گرفت. او از پنجره اتاق به بیرون نگاه می‌کرد و دچار ترس عجیبی شد که او را به نوشتن چیزی خاص وادار کرد. این احساسات در نهایت به خلق درخشش انجامید. یکی از اصلی ترین الهامات برای نوشتن داستان درخشش همین هتل بود. داستان درخشش در یک هتل دورافتاده و ترسناک اتفاق می‌افتد که در آن شخصیت‌های اصلی با مشکلات روانی و ارواح سرگردان دست و پنجه نرم می‌کنند. هتل استنلی به نوعی الگوی این هتل در رمان کینگ شد، از جمله فضای خالی، دلهره آور و پر از ارواح که در نهایت به شکل‌گیری یکی از معروفترین داستان‌های ترسناک تاریخ انجامید. کینگ در آن شب تصمیم می‌گیرد که داستانی در مورد یک هتل متروک و پر از ارواح بنویسد و از آن زمان هتل استنلی در ذهن او به عنوان یک نماد از ترس و روانشناسی انسانها ثبت می شود. شاید عجیب باشد، اما بسیاری از جزئیات این هتل به طور دقیق در داستان درخشش بازتاب داده شده است. از اتاقهای خالی گرفته تا راهروهای طولانی و تاریک که به نوعی یادآور هتل استنلی است. این هتل تورهای شبانه‌ای برگزار می‌کند که در آن راهنماها به شرح داستان‌های مرموز و روح‌ها می‌پردازند. این تورها یکی از محبوب‌ترین جاذبه‌های هتل به شمار می‌روند. هتل استنلی به دلیل تاریخچه‌اش حتی به عنوان یک مکان تجاری برای فیلم‌ها و سریال‌های ترسناک شناخته شده است. در این هتل فیلم‌های مختلفی نیز فیلم برداری شده است. این مکان تبدیل به یک کانون ترس ماوراءطبیعی و تاریخچه‌ای پر از اتفاقات عجیب و غریب شده است. از ارواح فلورانس استنلی گرفته تا الهام بخشی آن برای استون کینگ. هتل استنلی چیزی بیشتر از یک اقامتگاه است. اگر شما هم به داستان‌های ترسناک و ماوراءطبیعی علاقه دارید، شاید وقت آن رسیده که در دل این هتل قدم بزنید و تجربه‌ای واقعی از یکی از معروفترین هتل‌های ترسناک دنیا داشته باشید. از اینکه تا پایان ویدیو همراه ما بودید سپاسگزارم.